امروز با یکی از تجربه‌های فوق‌العاده شهودی در خدمت شما هستیم که خیلی جذاب و شنیدنیه. ازتون میخوام حتما ویدیو رو لایک کنید، اگه هم سوالی براتون پیش اومد کامنتش کنید. بریم سر وقت تجربه‌ای که قرار واقعا براتون لذت بخش باشه. بزرگوار، ما در خدمت شما هستیم. سلام به شما و مخاطبین کانال اندیران. بله، تجربه های من از یک خواب شروع شد. یعنی بعد از دیدن این خواب تجربه های من کم کم شروع شد. سوم دبیرستان بودم. در اون زمان به خاطر یه سری مسائل دلم شکسته بود. همیشه هم خدا رو صدا می زدم، امام زمان رو صدا می زدم. خیلی علاقه خاصی به ائمه داشتم. بعد یه شب خواب دیدم که تو عالم رویا، تو عالم خواب دیدم که فرد نورانی کنار من ایستاده. ازم پرسید که چرا ناراحتی؟ گفتم که همجور عامیانه و ساده جوابشون دادم. گفتم اذیتم میکنن. گفت که خب بریم پیش عبدالمطلب. من یه لحظه به خودم اومدم، دیدم که یه جایی بودیم، خونه های گلی قدیمی بود. از دور پیرمردی اومدن، بهش سلام کردیم، من و اون آقایی که کنارم بودن. فقط اون آقایی که کنارم بودن از نیمه چشمم میدیدم که لباس سفید نورانی داشتن. اصلا نمیتونستم صورتشون رو مثلا ببینم. بعد اون عبدالمطلب، هم پیرمرده مثلا عبدالمطلب بود. از اون آقا پرسیدن چی شده؟ گفت که اذیتش میکنن. از زیر عباشون یک آینه‌ای در آوردن و به اون آقا دادن و گفتن که هر وقت احساس کرد کسی باش دشمنی میکنه، این آینه رو سمت دشمنش بگیره. بعد از اینکه این آینه رو گرفتیم، ما برگشتیم به همون جایگاه اولمون. باز اون حرفای عبدالمطلب اون آقا تکرار کرد. گفتش که خب این آینه رو بگیر، هر وقت احساس کردی که کسی با دشمنی میکنه، این آینه رو سمت اون بگیر. من خیلی خوشحال شدم، چون میفهمیدم این آینه، حالا توی خواب من همچین حسی داشتم، این آینه مثلا یک چیز خیلی خاصیه. خلاصه ما در حال قدم زدن بودیم که به یه مغازه رسیدیم. ویترین اون مغازه شیشه بود، یعنی ویترینش رو قشنگ میدیدیم. دستشون رو دراز کردن، گفتن اونجا رو ببین. نگاه کردم، دیدم یک کتابی اونجا گذاشته که عکس من رو اون کتاب، حالا کتاب بود، مجله بود، یه همچی چیزی بود. و یه جمله رو به من گفتن که من اینجا ترجیح میدم که اونو نگم. وقتی اون جمله رو گفتم آها پس اینطوره. گفتن آره. بعد اینجا به خودم اومدم مثلا این آقا کیه؟ فقط تو خواب میفهمیدم ایشون فرد مهمیه. میفهمید از حضورشون، از بودنشون خیلی خوشحال بودم، اما نمیفهمیدم ایشون کیه. یه لحظه به خودم اومدم، ازشون خیلی همینجور ساده و عامیانه پرسیدم راستی عبدالمطلب چی کاره شما میشد؟ بعد از یه سکوت کوتاهی به من گفتن که پدر بزرگم. تا میخواستم بپرسم که شما حضرت محمدین، چون تو خواب به دلم اومد که ایشون حضرت محمد. بعد یو از خواب پریدم. دقیقاً چند ثانیه بعدش اذان صبح گفتن. خیلی هم خوشحال بودم هم تو شوک بودم، تا چند وقت که اصلا این حرف یعنی این خواب رو اصلا نگفتم. بعد متوجه شدم بعد از این خواب من رویای صادقه میبینم، یعنی هر چی میبینم همون میشه. حالا یه فردی رو میبینم، یکی نمیدونم میاد خونمون، یکی هر چی رو میدیدم همون میشد. حرفایی که زده میشد، کلا همه چیزو، خیلی چیزا که مخصوصا مربوط به خودم بود و قشنگ تو خواب میدیدم و هر چی که مربوط به خانواده من بود میدیدم. خیلی خوابا دیدم و واقعا همشون همون شد. گذشت تا تقریبا 3 سال پیش.
3 سال پیش من یه شب خواب بودم. وقتی که بعد از اون مثلا گوشیمو نگاه کردم دیدم ساعت مثلا 3 نصف شب. اینطور از خواب بیدار شدم که انگار یعنی یه کسی منو صدا زد. اسمم رو این دوبارشو من شنیدم. حالا اگه از قبلم صدام زده بود و نمیدونم. فقط گفت فرزانه بیدار شو. این 2 فرزانه و بیدار شو رو من شنیدم. چشمو وا کردم دیدم آقایی با عبای تقریبا قهوه‌ای از اتاق رفتم بیرون. تو تاریکی شب بود دیگه. زیاد خوب مشخص و یه پشت سر ایشونو فقط دیدم. با خودم گفتم نکنه من توهم دیدم. چرا این کی بود؟ اصلا چرا منو بیدار کرد؟ بعد گفتم نه من حتما توهم دیدم. خلاص این فکر من مشغول بود. گفتم که خدایا خب اگه این توهم نبود من یه بار دیگه بهم ثابت کن، یه بار دیگه نشونم بده. چند وقت بعدش یک صبحی بود، تقریبا ساعت 7 میشد، چون بعد از این که من اینا رو میدیدم مثلا نگاه گوشیمو سری برمی داشتم نگاه ساعت میکردم. دیدم که یک نفر باز کنار من ایستاده بود. انگار چشم باز شد. حالا شاید صدام زده بود نمیدونم. من خب بیدار شدم، چشم باز شد. باز دیدم که فقط یک لحظه دست مردونه‌شون رو دیدم و لباس سبزشون. یعنی اینجا قشنگ بیدار بودم. فقط یه جورایی نمیتونی پاشی مثلا صحبت کنی، نمیدونم اینجوری بودم که مثلا انگار قفل بودم. اینجا گفتم که این دیگه الان هوا روشنه، 7 صبح هوا روشنه. بازم پا شدم رفتم تو پذیرایی رو نگاه کردم. اون روز اصلا هیچ کس تو خونه نبود. من رفتم تو پذیرایی رو نگاه کردم، از پنجره بیرون رو نگاه کردم، تو اتاقا رو نگاه کردم، هیچ کس نبود. خونه ما آپارتمانی دیگه، اصلا غیر ممکنه که در قفل باشه کسی بتونه بیاد. حتی همون افراد خونه هم نمیتونن بیان وقتی که در قفله. خلاصه اینم از این. گذشت تا اینکه من آبله مرغون شدم. روز دقیق یادم نیست ولی 3-4 میشد. 3-4 روز ازش گذشته بود و صورت من پر از این دونه‌های آبله بود. خیلی صورتم پر شده بود. اهل خونه بهم میگفتن که چقدر صورت داغون شده. یعنی سر شب من اینجوری بودم، صورتم پر از جوش. تقریبا اون موقع که من رفتم جلو آینه پرسیدم شمردم، دیدم که تقریبا یه 50 تا جوش میشد. بعدش خیلی از دیدن این دونه ها ناراحت شدم. گفتم که صورتم داغون شد. من اون شب تو اتاقم بودم. گفتم که حالا بیاین امشب یه معجزه نشونه من بدین. شما که هستین، دوبارم که اومدین، من دیدمتون. خب حالا بیاین یه معجزه نشونم بدین. من همین امشب، همین الان و همین امشب بیاین معجزه نشونم. چون من اگه چند روز دیگه خوب بشم میگم فکر میکنم مثلا خب دیگه این روندش بوده. اگه من الان با این حالت خوب شدم خب میدونم که معجزه است. من 1000 تا صلوات نذر بستم و یعنی نظرم این بود که 1000 تا صلوات بفرستم و یک پولی رو به یک فقیر بدم. من شروع کردم به صلوات فرستادن. هنوز 1000 تا کامل نشده بود ولی آخراش بود. احساس کردم لامپ خاموش بود، تاریک بود. احساس کردم یک نوری جلو صورت من ظاهر شد. به محضی که این نور اومد من چشم باز کردم، نور غیب شد. بعد یه لحظه به خودم اومدم، گفتم نکنه من خوب شدم. سریع لامپ روشن کردم، دویدم جلو آینه. دیدم که اصلا شوکه شدم. دیدم اون جوشایی که حالا قرار بود در بیان، یعنی مثلا سر شب این قرمز بود و داشت تازه مثلا در میومد. اینا که اصلا کلا ناپدید شده بودن، اونایی هم که در اومدن همشون خوش شدن. اصلا عجیب، صورت من خیلی تغییر کرد. من خیلی خوشحال شدم. گفتم هیچی نمیگم تا ببینم بقیه چی میگن. صبح پا شدم،
داشتم صبحانه میخوردم، بعد هم متوجه شدن، گفتن که فرزانه چیکار کردی؟ صورتت خیلی خوب شده ها. حالا اونا نمیفهمیدم چه اتفاقی افتاده، فکر میکردن حالا روندش همینه. من هیچی نگفتم، فقط لبخند زدم. تو دلم گفتم که اینا نمیدونن چی شده، من اصلا نمیتونم بگم به اینا. زمانی که من اینجوری که مثلا نظم بستم، گفتم که این جمله رو گفتم که شما بیاین همین امشب، همین الان من 1000 تا صلوات نظم کنم میفرستم، شما بیاین صورت من مثلا معجزه نشونم بدین، خوبم کنین، من به همه میگم که شما هستی. این جمله رو گفتم. خب بعدش چند ماه گذشت و این خوابای من همش یه خوابی رو میدیدم که آره مثلا حالا یه خوابی رو هی تکرار میشد برام. بعد گفتم که نکنه مثلا یعنی من بخوام بگم مثلا ایشون هستن، حالا من که نمیدونم ایشون کی هستن. بعد با یه نفر صحبت کردم، گفتن که ایشون احتمالا امام زمان باشن دیگه، ایشون مثلا حی و حاضر هستن، شما باید اون حرفی رو که زدی رو الان باید عملش کنی. گفتم خب من چطور عملش کنم؟ من یعنی مثلا بگم جایی؟ گفتن آره دیگه باید بگی. راستش بخوایم من شاعرم، ترانه سرام هستم، با خواننده ها کار میکردم، اینستاگرام پیج داشتم و به هر حال خواننده ها و ازم درخواست ترانه و شعر و اینا میکردم. بعد اینجا من گفتم که من مثلا بیام توی اینستا بنویسم، یعنی بنویسم، خب دیگه همه مسخرم میکنه. من انواع و اقسام فالوور داشتم، از آتئیست گرفته تا مذهبی تا نمیدونم همه مدلی. بعد خب اصلا کسی باور نمیکنه که من بیام بگم که همچی اتفاقی افتاده یا همچی شخصی است. گفتم خدایا من نمیتونم، ببخشید ولی من نمیتونم. چیکار کردم؟ اینستامو پاک کردم. گفتم من اصلا دیگه نه شعر میگم نه اصلا کاری دیگه ندارم، من اینو بگم خب دیگه هم مسخرم میکنن. راستش بخوای من چی بگم، اگه بخوام حقیقتش بگم خجالت میکشیدم بگم اینا رو. یه ماه تقریبا از اینکه اینستام پاک کرده بودم گذشته بود، تا اینکه یه شب تو خواب مثلا یکی بهم گفتش که خب اینا رو بنویس. گفت وقتی من بیدار شدم گفتم یعنی مثلا منظورش اینه کتابش کنم؟ یعنی خب اگه کتابش هم کنم آقا، من تا زمانی که خودم هستم و زندم نمیگم چاپش کنن، چون اصلا تحمل این حرفای مردم رو ندارم. میدونم که چطوری آدم رو قضاوت میکنم، به هر حال تو دنیای مجازی بودم دیدم. گفتم که پس من بنویسم، حالا یه زمانهایی بعدها آینده ها مثلا حالا بچم مثلا بیاد چاپش کنه، خودم نباشم، خودم اون زمان اون چیز زنده نباشم که بشنوم و ببینم. من این حرف رو زدم، یعنی امشب هم مثلا امروز تصمیم گرفتم که بنویسمش و آینده خواد چاپ بشه. میخواستم به صورت کتاب درش بیارم. اما چی شد؟ فردا شبش واتساپم رو وا کردم، دیدم که من وارد یه گروهی شدم به نام انتشارات، حالا اون اسم انتشارات بماند. اینجا خیلی تعجب کردم، گفتم مگه میشه؟ تمام آدمایی که تو گروه هم بودن و اصلا من نمیشناختم، هیچ دوست و هیچ آشنایی نبود. اینجا یه خورده شک کردم، با خودم گفتم که خب مگه میشه؟ خب این هیچ کس که پس حتما یه جوری مثلا این خانومی که من آورده تو این گروه حتما منو یه جوری میشناسه دیگه. بهش پیام دادم، گفتم که خانم مثلا فلانی شما من از کجا میشناختین؟ کی منو معرفی کرده؟ شماره منو از کجا آوردین؟ بعد اون خانم برگشتن به من گفتن که یادم نیست. وقتی بهم گفتن یادم نیست، گفتن که من اصلا یادم نیست. اینجا دیگه گفتم که با خودم مثلا فکر کردم، گفتم حتما میگن که الان بنویسش، شاید اصلا این یک چیزی بوده، اصلا حتی اگه کسی هم منو معرفی کرده و برده، این به نظر من تصادفی نبوده، چون این افکار تو ذهن من بود، تو چیز من بود، یهو این همچین اتفاقی افتاد. ولی بازم میگم هیچ فرد آشنایی نبود، حتی اون خانم گفتن که من یادم نیست، یعنی نمیدونن.
گذشت تا اینکه من تصمیم گرفتم رویاهای صادقم رو به صورت یک کتاب در بیارم. یعنی تمام خوابایی که دیدم و تمام معجزاتی که شفاهایی که برای خودم و اطرافیانم اتفاق افتاده رو بنویسم و بگم که اون شخص هستن، یا مثلا اون شخص هستن، مثلا تو خوابم میان، تو خواب میان کمکت میکنن، تو بیداری میان کمکت میکنن. من اینو میخواستم بگم. البته نمیخواستم بگم که اینو دوبار مثلا تو حالت مکاشفه بود، نمیدونم چی بود دیدم، اینو نمیخواستم بگم. فقط میخواستم بگم یک امام زمان مثلا وجود داره، مثلا اینقدر میگی نیست و فلان، آقا هست، فلانجا فلان رو شفا داده. اینا رو میخواستم تعریف کنم به صورت داستان درش آورده بودم و اینا. بازم با اینکه مثلا شروع کردم به نوشتن اینا، این من وسطش دو دل شدم. گفتم نکنه کار من اشتباه است، مگه نمیگن نباید این چیزا رو بگیم؟ حالا درباره رویا صادقه رو بازم میگن نگین دیگه. گفتم خدای من چیکار کنم؟ الان شاید مثلا شما راضی نیستین من اینا رو بنویسم، من کجا بدونم؟ شما بیاین دوباره یه معجزه، یه نشونه برام بفرستین که من مطمئن بشم که اینا رو باید بنویسم. 2 هفته، یعنی نصفشو نوشته بودم از اون خوابای واقعی و اینا که دیده بودم، بس دیگه گذاشتمش کنار. 2 هفته بعد از این که این حرفا رو زدم گذشت تا اینکه من یه نیمه شب بود، بازم هوا تاریک بود، بازم دیدم که خوابیده بودم، دیدم که یه نفر انگار که دوباره منو بیدار کرد، صدام زد، بیدار شدم. اینجا نمیتونستم سرم برگردونم کامل ببینمشون. گفتم که گفتم اومدین؟ سری سوالم پرسیدم، گفتم که شما راضی هستین به نوشتن این مطالب اینا؟ گفتم بله. بعد بهشون گفتم که میتونم صورتتون رو ببینم؟ چون اینجا قفل بودم نمیتونستم، فقط خیلی آروم داشتم حرف میزدم. اینجا بهم اجازه دادم، من کامل سرمو گرفتم بالا، دیدمشون. ایشون عبای قهوه‌ای کمرنگی داشتن و صورت مثل ماه میدرخشید، نور بود، چهره رویت نبود، فقط اون نور مثل ماه بود دیگه، نور. حالت رنگش هم تقریبا اون نور سفید مثل ماه نبود، بین نور خورشید و نور ماه، یه همچی چیزی، مثل نور شمع، مثلا اینجوری بگم، همچی چیزی بود. توی شب من اینجوری دیدم. بعد من اینجا خب دیگه گفتم آخه خیلی خوشحال شدم، خیلی اون روز که من بیدار شدم. بعد من که دیدمشون یادمه که گریه کردم، خیلی منقلب شدم، احساساتی شدم. خب دیگه شو مثل یک پدرن دیگه، پدر معنوی ما هستن. من دیدمشون انگار که خیلی وقت میشناسمشون و گریه کردم، حتی اشکام ریخت. اینجا اشکام پاک کردم، چشم وا کردم، دیگه نبودن. بعد از این من دیگه شروع کردم به نوشتن اما متاسفانه این کتاب منو ارشاد قبول نکردن. گفتن که رویاهای صادقه، یه اصطلاحی رو گفتن، حالا من اینو یادم نیست، یعنی میخواستم بگم رویای صادقه چیز نیست دیگه، ما قبولش نداریم، مثلا ثابت شده نیست، خوابه دیگه مثلا، یعنی اینا خب همون شده بود. نه، روی صادقه ثابت شده نیست. گفتیم باش، گذاشتم کنار. به چند نفرم گفتم، اونام استغفرالله اینجوری گفتن که اون شیطان بوده. ما گفتیم که خب باشه، اون نگفتن که تو ندیدی، گفتن که شیطان بوده. خلاصه من خیلی ناراحت شدم، دلم شکست. گفتم که خب من ولی میدونستم اونی که من دیدم شیطان نبوده. چرا؟ چون همش با خودم میپرسیدم یعنی اون کی بوده، کدوم امام بوده، و یعنی امام زمان بوده یا یه امام دیگه، مثلا شاید مثلا یه امام دیگه بوده مثل اون خوابی که دیدم حضرت محمد بود. بعد من اینجوری که گفتم یه شب خواب دیدم، این دیگه خواب بود، من و یه خانم دیگه و 4-5 تا آقا بودن و اون آقایی که یعنی همون امام زمانی که دیده بودم توی حالت خواب بیداری بود، مکاشفه بود، اینو نمیدونم واقعی بود، اینو نمیدونم دقیقا، ولی اونو که دیدم تو دل شب
اونشون جلو بودن با همون عبای قهوه‌ای و صورت نورانیشون جلو بودن و ما هم پشت سرشون میرفتیم. یه خانم محجبه بود. من راستشو بخواین با حجاب نیستم، بی حجابم نیستم، ولی خب اون چنان مثلا بگم چادر بشکی میپوشم یا خیلی قشنگ حجاب میکنم، نه اونجوری نه نیستم. یعنی من بودم، اون خانم اون خانمی که کنار من بود با حجاب بود، شاید اصلا چادر مشکی، ولی قشنگ یادمه که با حجاب بود. و اون آقایون میرفتیم پشت سر اون آقا. بعد دیدم که اوشون واسطادن برای نماز. بعد نماز که واسطادن یه پسری پشت سر ما بود از اون آقایون که بودن. یک آقای جوونی بود، خیلی جوونتر از همه ما بود، پشت سر ما بودن. صداشون زدم و گفتم که بیاین که امام زمان ایستادن برای نماز، ما هم پشت سر ایشون باشیم. اینجا دیگه مطمئن شدم که امام زمان. ببین هی من میپرسیدم ایشون کیه، ایشون یعنی کدوم امام. بعد این خوابو دیدم، گفتن که مثلا ایشون تو خواب مثلا خودم صدا زدن امام زمان ایستادن برای نماز، ما هم بیایم پشت سر ایشون بایستیم. خلاصه من که بیدار شدم من مطمئن بودم، گفتم که حالا باشه بذار، به خاطر همین میگن که این چیزا رو نگین، چون یه چیزایی میگن که شما بیشتر دلتون میشکنه. خیلی هم ناراحت شدم، خیلی هم دلم شکست. وقتی که ارشادم کتابم قبول نکرد من خیلی گریه کردم. چند شب پا می شدم برای نماز شب. راستش بخوای بعد از این قضیه اصلا گفتم خب چرا؟ خب اونا خب قبولت نکرد، تو الان نماز شب میخونی چی؟ که چی بشه؟ مثلا اونا خب قبولت نکرد، تو اصلا لیاقت نماز شبم نداری. اون شب تا صبح گریه کردم تا اینکه ساعت من بیدار بودم، یا اصلا اون شب و نتونستم بخوابم. ساعت 8 و 9 صبح بود. من دیدم که احساس کردم که دارم میرم. مثلا همچی چیزی بود که انگار مثلا من دست خودم، من الان هر جا اراده کنم همونجا میخوام باشم. اول اینجوری گفتم که اون که مثلا احساس میکردم داره با هم حرف میزنه، گفت کجا میخوای بری؟ گفتم که کوچه دوران بچگی، اونجا که مثلا 4-5 سالم بوده اون خونه. دیدم دقیقا همون کوچه بودم، داشتم راه میرفتم. بعد گفتش که دیگه کجا میخوای بری؟ وقتی من دیدم که واقعی و من اومدم اینجا، چون احساس میکردم خودم دارم میرم، نمیدونم روحم بود چی بود، ولی خیلی شبیه واقعی بود، انگار من واقعا تو کوچه بودم. گفت دیگه کجا میخوای بری؟ گفتم که راستش بخوام من مشهد خیلی سال نرفتم. من وقتی بچه بودم رفته بودم مثلا مشهد، الان که بزرگ شدم خیلی سال نرفتم، اصلا نمیدونستم چه شکلیه چه جوری. گفتم من خیلی سال مشهد نرفتم، میخوام برم زیارت امام رضا. بعد احساس کردم مکانم تغییر کرد. دیدم که من از یه جایی دارم وارد میشم، یه در بود، چند تا در بود. هی من حالا نمیدونم این چیز واقعی یا نه، اینو نمیدونم، ولی بعدش که از یه نفر پرسیدم گفتم اونجا همچی چیزی هست که کاشی و سرامیکای مثلا شطرنجی داشته باشه، تخت سیاه‌سفید همچی چیزی. گفتن که آره صحن کوثر مثلا همچی چیزیه. در صورتی که من اصلا نمیفهمیدم که مشهد این همه صحن، در حقیقتش نرفتم، 20 سال میشه شاید من نرفته بودم. بعد خانومی رو دیدم که لباس سبزی پوشیده بودن، اومدم. بعد من فقط گریه میکردم، حق میکردم و گریه بلند خیلی، چون میگفتم یعنی مثلا من اومدم زیارت، یعنی من الان اونجا بودم تو خونه بودم الان اومدم زیارت. خودم تعجب کرده بودم همچین چیزی رو. چادر نمازم هم سرم بود، اینجا تو زیارت چادر نمازم سرم بود. بعد خب رفتم و به خانومه گفتم که اینجا مشهده. گفت مسخره میکنی؟ گفتم تو دلم گفتم اینا نمیدونن چه خبره، اینا نمیدونن من الان کجا بودم و اینجا، اینا فکر میکنم مثلا من عادی اومدم زیارت. بعد گریه میکرد، فقط گریه کردم میرفتم جلو. بعد یه آقای بهم گفت خوب نیست انقدر اینجوری بلند گریه نکن، صداتو نامحرم مثلا میشنوه. گفتم بازم تو دلم گفتم اینا نمیدونم مثلا چه خبره، من اونجا بودم الان اینجا. اینه خیلی منو منقلب کرده. بعد دیدم گوشیم زنگ خورد، من برگشتم تو اتاق.
تو اتاقم برگشتم، بعد گوشیمو برداشتم گذاشتم رو بی صدا، خواهرم بود. گفتم الان نه، یعنی که الان من نه، یعنی تو زنگ نزن یا من جواب نمیدم. گفتم من دوباره میخوام برگردم، من نرفتم تو زیارت کنم. اینجا گوشی رو گذاشتم رو بی صدا، گفتم دوباره من ببر، من که زیارت نکردم. برگشتم دوباره، برگشتم همون مراحل رو رفتم و فقط گریه میکردم. باز رسیدم به اون در طلاییه، اینو یادمه دقیقا، اون در طلاییه بزرگو بوسیدم، گریه کردم، رفتم جلو زری و یه خانومی اومد، یه خانوم تقریبا میان سالی بود، اومد گفتش که دخترم میخوای گریه نکن، چند بار بیای بالاخره امام رضا حاجتتو میده. باز تو دلم گفتم اینا نمیدونن چه خبره، من کجا بودم، من به خاطر این دارم گریه میکنه، از عشق بود، هیجان بود، نمیدونم. اینجا که نشستم، بعد دوباره برگشتم کنار در طلایه نشستم، گفت دیگه کجا میخوای بری؟ گفتم من خیلی حضرت ابوالفضل رو دوست دارم. گفتم ایشون همیشه حاجت منو روا کردن، یعنی هر وقت اسمشون رو صدا زدم حاجت منو دادن، من خیلی دوستشون دارم. به نظر من ایشون خیلی وفادارن، از این وفاداریشون، از این چیزایی که دربارشون شنیدم همیشه منو احساساتی میکنه. من خیلی دوستشون دارم، دوست دارم برم سر قبرشون یا اون مرقدشون، ولی اون زمانی که اینجوری نبوده، به زمانهای خیلی قدیم. من رفتم، بعد یه آن دیدم که آره ما یه جایی هستیم، روی تپه زیاد بزرگی نبود، ولی خب چیز زمین هم نبود، تپه تقریبا تپه کوچیکی بود. اونجا قبر حضرت ابوالفضل بود، عکسش مثلا اونجا بود. من فهمیدم عکسی که مثلا حالا تو اینا که مثلا نشون میده حضرت ابوالفضل و اینا، اونو مثلا حالا همچی چیزی بود که یعنی من فهمیدم ایشون قبر حضرت ابوالفضل. بعد بوسیدم و اینا، دوباره برگشتم دیدم که تو اتاقم. با خودم گفتم که خدایا این خواب که نبود، بیداری هم نبود، اینا نفهمیدم چی بود، ولی خب من اینجا رو مطمئن بودم، چون وقتی رفتم تحقیق کردم دیدم آره لباسای اون خانومای به اصطلاح خادما سبزه. اینو من نمیفهمیدم. یک دومی که اونجا رم که پرسیدم گفتم آره مثلا این صحنه کوثره. بعد راستش بخوام مطمئن شدم، گفتم من رفتم دیگه، چون همچین تجربه ای رو یک بار سوم دبیرستان هم داشتم. خونه خدا ثبت نام میکردن اون سال که مثلا هر کی میخواد حج بره یا بره کعبه و اینا، باید اون زمان یادمه 1,000,000 بود، 1 خورده بود، زیاد نبود. بعد ولی خب بازم اون موقع هم 1 تومن بود. گفتم که من میخوام برم زیارت و اینا. بعد مامان بابای من خیلی حساس بودن، گفتن نه ما نمیذاریم که تو بری کشور غریبی و اینا و فلا اینا، ما مثلا دلهوره داریم، استرس داریم دخترمو بره یه کشور دیگه مثلا زیارت و اینا. منم نخواستم، زیاد اصرار نکردم، گفتم وقتی مامان بابا مثلا ناراحت بشن خب این چه کاریه. ولی خب دلم شکست. یکی از دوستام رفت، من اون شب بازم همینجوری گریه کردم، گفتم که من لیاقتشو نداشتم، فلانی لیاقتشو داشت، اسم اون دوستم آوردم. بعد اون شب خواب دیدم که من بالای کعبه بودم، روی یک چیزی سوار بودم، یعنی دقیقا بالای کعبه رو از تو آسمون بودم مثلا. گفت ببین تو زودتر از فلان اومدی زیارت. بعد گفتم که منو ببریم پایین. بعد رفتیم پایین زیارت، اونجا رو بوسیدم، دقیق یادم نیست اینجا رو. بعد رفتیم مسجد پیامبر. اونجا یک چیزی رو رفتیم داخل مسجد، دقیقا یک چیزی رو دیدم. بعد این موقع دیگه بیدار شدم. وقتی که بیدار شدم به اون دوستای صمیمی گفتم که همچی چیزی رو من دیدم، به نظر شما واقعی بوده؟ اینجوری به من گفتن، چون خوابی که در حضرت محمدم دیده بودم به این دوستای صمیمی تعریف کرده بودم.
گفتش که خب صبر کنیم مثلا معصومه که از زیارت برگشت بپرسیم آیا همچین چیزی هم بوده، اگه بوده خب پس خواب تو واقعیه. دقیقا وقتی دوستمون برگشت گفتیم برامون تعریف کن چه جوری بود و گفت اینجوری بود و اونجوری. و بعد اون دوستم از یک دوست صمیم از اون یکی پرسید که رفته بود زیارت، گفت که فلان چیزم تو مسجد پیامبر بوده؟ گفت آره فلانه. شما از کجا میدونین؟ ولی ما به اون نگفتیم چون اون هم کلاسی بود و دوست صمیممون نبود. گفت حالا میدونیم دیگه، مثلا همینجوری دیدیم، مثلا الکی، مثلا همون موقع که اینترنت و اینا نبود که بخوای اینقدر همین الان هم بزنی تو مسجد پیامبر فکر نکنم اونجوری دقیق نشون بده. ولی اینو یادم نیست دقیقاً چی دیدم، فقط یادمه که یه چیزی رو دیده بودم که به بچه‌ها گفته بودم، بچه‌ها از اون دختره پرسیده بودن، از اون همکلاسیمون، و گفتن آره. به خاطر همین مطمئن شدم که مثلا من رفته بودم زیارت. این از این. تا اینکه خلاصه ما کتاب و ارشاد قبول نکرد، منم شروع کردم به نوشتن شعرها دیگه، شعرهای عارفانه، یه جوری در وصف خدا و ائمه و اینا دارم شعر میگم، اینا نوشتم، دارم مثلا کاملش میکنم که کتاب بگم. گفتم خدایا من دیگه در مورد این موضوع صحبت نمی کنم، ببخشید ولی من دیگه نمیگم جایی، من اصلا دوست ندارم قضاوت بشم. ولی خب تا اینکه چند شب پیش، تقریبا یه هفته پیش، خواب دیدم که یه جای گم شده بودم. بعد خودم رو در خونه پدر بزرگ و مام بزرگم اینا دیدم. پدر بزرگ و مام بزرگم سیدن، هر دوتاشون هم به رحمت خدا رفتن. دیدم که اونجا 4 آقا با لباس، مثلا لباس ائمه بود، اینجوری بهتون بگم، عبا بود و عمامه و اینا. بعد گفتم که برم بهشون سلام کنم، حالا بقیه لباس عادی پوشیده بودن، این 4 اینجوری بودن. من گفتم ها مثلا اینا امامن. رفتم سلام کردم، اونا داشتن جلو میرفتم، من پشت سرشون گفتم آقا سلام. یکیشون اولی برگشت جواب منو داد، دومی برگشت جواب داد، سومی برگشت جواب منو داد، 4می جواب منو نداد. اوشون یک لباس سفید تقریبا روشن و یک عمامه سبزی رو سرشون بودن. جواب منو ندادن. گفتم که آقا مگه با من قهری؟ چه جواب سلام منو نمیدین؟ بعد برگشتن گفتن که سلام. گفتم که خواهد دست من ناراحتی، من چیکار کنم یار شما بشم؟ بعد اینجا یه جمله رو به من گفتن که بازم ترجیح میدم نگم اینجا. گفتش که گفتم چی آقا یه بار دیگه بگین. دوباره حرفشون رو اینجا میخواست سوار اسب شه، دوباره تکرار کرد. گفت دوباره تکرار میکنم بیدار شدی یادت نره ها. دوباره حرفشون تکرار کرد، فقط 2-3 بار فقط به من گفت بیدار شدی از خواب، الان خوابی تو، بیدار میشی یادت نره ها. 2-3 بار این جمله رو تو خواب تکرار کردم، من قشنگ تو ذهنم موند. سریع تا بیدار شدم نوشتمش، مثلا که چی کار کنم یا اون چیزو. یک حالت یه جمله بود، یه حرفی رو زدم که من باید اون چیز رو پیدا کنم، همچی چیزی بود، هنوزم یه مبهمه برام. خلاصه تا اینکه بعد اون شب که من از خواب دیدم گفتم نه بازم فکر و خیالمه، یعنی من زیر بار نمیرم، میگم آقا آدمی و 1000 تا فکر و خیال و اینا، من هیچ وقت زیر بار این چیزا نمیرفتم. حقیقتش اگه الان برای خودم پیش نمی اومد میگفتم نه اینا همش مثلا خواب و خیاله. میدونم که آدما دروغ نمیگن، میگفتم نه خواب و خیاله. تا اینکه خواهرم همون شب دوباره خواب مام بزرگ و بابا بزرگم رو دیده بود، گفته بودن درباره من یه چیزی رو بهش گفته بودن. خب حالا اون نمیفهمید که من چه خوابی دیدم، که یه چیزی رو گفته بودن درباره من. وقتی که آبجیم تعریف کرد واسه من مطمئن شدم که آره اون خواب منم پس واقعی بوده. خلاصه این داستان ما بود دیگه، هرچه خدا بخواد. یک دنیا تشکر. تا انتشار یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.